درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. امروز 27 تیر ماه هست برابر با 18 جولای 2025 زایشی میلادی و با 12مین برنامه تحلیل روز در خدمتتون هستم همراه با کوروش معصومی گرامی و میخوایم اخبار و تحولات این دو سه روز گذشته رو با هم بررسی کنیم. میریم به استرالیا پیش کوروش معصومی گرامی تا برنامه رو شروع کنیم. کوروش جان، درود بر شما. به خوشنودی اهورامزدا فر ایران را می ستاییم. درود میفرستم به تو افشین گرامی و همه بینندگان خوب اپوزیت. خوشحالم که بار دیگه در خدمتون هستم. سپاسگزار از اینکه وقت گذاشتی و دعوت برنامه رو قبول کردی و خب پس بریم به سراغ اخبار با قیلی بیچک و جونه. بریم ببینیم. اول میخوام راجع به این صحبت‌های به آخر این موشلی از اون دالان خارج شد و اومد و خیلی هم قدقد کرد، خیلی هم صحبت کرد. من دیروز نشستم گوش کردم صحبتاشو، می‌خواستم حتی یه برنامه‌ای روش درست کنم، نمیدونم حالا شاید وقت کردم درست کردم، ولی خیلی اولا من فقط بگم که یه جوری بود که انگار مثلا ست اونجا رو کوچیک‌تر کرده بودن، کلا مثلا 100 نفر آدم رو صندلی هم نشسته بودن دیگه، 4 رو زمین کسی نشسته بود. مطابق مثلا دیدارهای قبلی با همین قوه قضاییه و کارمندان قوه قضاییه یه جور دیگه برگزار میشه. برای این بار یه جمع محدودتری بودن و در کل این سخنرانی یک بار بیشتر تکبیر نفرستادم. یه تکبیر خیلی شلوول و اون مرگ بر آمریکا مرگ بر اسرائیلش خیلی با اکراه و یواشکی بود میتونم بهت بگم. و بعدش هم دیگه یه ذره فقط دو مرتبه گفتش که یه بعد بیرایی هم به آمریکا اسرائیل گفت، ولی یه بار فقط، دیگه زیاد خیلی اصرار نکرد روش و خیلی دو مرتبه پافشاری کرد روی اینکه اتحاد ملی درست شد و همه با همه شکلی، مثلا می‌خواست بگه این دختره بی‌حجابی هم که بعدن تو این تظاهرات حکومتی اینا هم طرفدار ایران از نظام حمایت کردن و بعدم گفتش که ما آغاز کننده جنگ نبودیم. خب دروغ هستش که شما آغاز کننده جنگ، شما دائما میگفتین که اسرائیل باید حذف بشه و اینا. میخوام بهت بگم که یعنی یه خورده از اون ویدیوی قبلیش که از زیر زمین داده بود رنگ و روش بازتر بود و روحیه‌ای بهتری مثل که داشت، یا شاید نمیدونم نقش جدیدی داره بازی میکنه، ولی خب مثل گذشته ها هم نبود. این فقط یک کوتاه، من چون میدونی که تخصصی من روی خامنه‌ای، روی رهبر فرسودگان دارم، خواستم فقط اینو خدمتتون گزارش داده باشم، خدمت بینندگان گرامیمون گزارش داده باشم. و بعد هم دو مرتبه خبری اومد راجع به این که اون فرمانده قرارگاه امام علی که یه دفعه بیماری شیمیاییش عود کرده بود، مثل که معاونش هم همزمان با اون بیماری شیمیاییش عود کرد و اونم رفت کنار فرمانده قبلی، یعنی فرمانده و معاون با هم دیگه رفتن به پیشواز قاسم سلیمانی، یا قاسم سلیمانی رفت به پیشوازشون. میشتم این صحبت شما راجبه در این زمینه که گفتم. البته که گرایش شما میکروب شناسی بود و همیشه ثابت کردی که این خامنه‌ای رو خیلی خوب شناختی، هم میدونم که زبان بدنش و اینا رو خیلی خوب. به هر حال شما توی این قضیه پیشکسوت هستی، من پا تو کفش بزرگترا نمی‌کنم. آره. ولی سابقه خامنه‌ای نشون داده که هر وقت که میاد هارت و پورت میکنه، خب چون از اون طرف باجه رو داده، از اون ور تسلیم شده، از اون ور کوتاه اومده، بهش زور میاد، ولی خب باید اون ویترین رو نگه داره دیگه. همیشه باید بیاد نشون بده که نه، من دوباره هیچ اتفاقی نیفتاده، من وایسادم و همچنان دارم به آمریکا دارم فوش میدم، نمیدونم به اسرائیل. و دیدی که چه ادبیات واقعا شرم‌آوره که یک رهبر یک مملکتی این ادبیات رو بخواد داشته باشه و اینجوری بخواد صحبت بکنه. از دید من پس هر وقت که خامنه‌ای می‌بینید که خیلی هارت و پورت میکنه، معنی و مفهوم آن این است که پشت پرده باجه رو داده، باجو داده، 100% هم داده و کاملا تسلیمه و هیچ حرفی واسه گفتن نداره. اون مطلبی هم که بله، اون سردار باباخانی بودش فکر میکنم. بله، سردار باباخانی معاون اون جناب قیپرور بود که بله دقیقاً درست اشاره کردی که بله هر دوشون گویا که با هم این مسئله شیمیایی عود کرده. این رفتار جمهوری اسلامی رو من میفهمم. ببین
افشین جان بیا برگردیم به اون برنامه‌های پیشین که راجع به این رفتارشناسی جمهوری اسلامی. هر وقت که جمهوری اسلامی میاد یک جریانی رو پنهان میکنه، خب مانند این جریان که نمیاد بگی که آقا اینها توسط اسرائیل ترور شدن، میبینی که چه جوری خیلی زیرپوستی و خیلی آروم خبرها رو نمیدونم تصنیم و این برابر میاد پخش میکنن که آره این شیمیایی شده اینا. معنی و مفهوم برای من این است که نخیر، کشته شدن، اسرائیل هم زده، منتها عرض کردم که اسب برگردن نگیره. اما اون چیز نخست در روز نخستی که این حملات اسرائیل شروع شد، این برای من غیر قابل پذیرشه که زیرنویس شبکه خبر همزمان سردارا دارن اون طرف کشته میشن و زیرنویس شبکه خبر داره میگه که آقا فلانی کشته شد، فلانی کشته شد. و این یک رفتار واقعا عجیبی بودش که اون رو نمیفهمیدم اما اینو میفهمم و این بسیار بسیار مسئله مهمیه. از 160 سرداری که یعنی اون 160 سردار رده بالا و اون به قول معروف اون سطح یک این جریان، همونطور که عرض کردم تا امروز توی فهرست 54 تا رو گردن گرفتن، ولی 60 همونطوری که در اون برنامه هم عرض کردم حدود 60 سردار توی این جریان تا به امروز کشته شدن که 100 تاش باقی مونده. از اون 100 تا هم فعلا خیلی خبری در دسترس نیست که کجا هستن و چیکار دارن میکنن و چه تعدادشون باقی موندن و چه تعدادشون از کشور گریختن. این هنوز مشخص نیستش که اون 100 تا تکلیفشون چیه. حالا در همین زمینه یه تصویری هم توی همین کانال تلگرامی اومد بیرون که الان من گذاشتم روی تصویر که اون شخصی که شطرنجی شده صورتش محمد سعید ایزدی معروف به حاج رمضان هست و اون هم خلاصه حذف شده، مثل اینکه اونم غیب شده مثل غیب پرور و تمام اون سردارای دیگه و خود این شیخ حسن نصرالله هم توی این عکس هست، همشون دیگه نیستن دیگه. خلاصه اینا یعنی دور فقط خود خامنه ای زنده مونده توی این عکس و خلاصه خیلی داستان عجیبی هست. از این طرف هم موسوی از حصر آزاد میشه و میاد پیشنهاد تشکیل مجلس مؤسسان میده و تدوین قانون اساسی. خب قانون اساسی که اینا بخوان تدوین بکنن، مهمترین اصلی که بعد از روش حذف بکنن اصل ولایت فقیه. احتمالاً فکر نمی کنم جور دیگه‌ای بتونن اینو به مردم بخورونن، یعنی حداقل یه بخش کوچیکی از مردم رو همراه کنن با خودشون که بگن نه این حکومت عوض شده. مثلا چی فکر می‌کنی راجع به این؟ خیلی کوتاه مفید مختصر عرض کنم. از دید من این حملاتی که اتفاق افتاد همش هدفمند بود برای حذف اصولگراها. ممکنه که یک مقدار فضا ایجاد بکنن برای اصلاح طلبها که اینا بخوام بیان یک ارزندامی بکنن این وسط. توجه میکنی که به پشتوانه این حضور اصلاح طلبها در میدان اون باقی مونده اصولگراها که بسیار به طرف روسیه خوب خیلی نزدیکتر بودن رو هم حذف بکنن، ولی پسانتر خودشون هم حذف خواهند شد. یعنی این میتونه خودش یک جنگ داخلی رو که شروع شده، یعنی همه ما خیلی راحت داریم این جنگ داخلی رو داریم میبینیم، پس میتواند به جنگ داخلی منظور در سطح بالا بین سرانه دیگه. بله در درون حکومت رو عرض میکنم. بله. جنگ داخلی برای کسب قدرت که چه کسی قدرت رو به دست بگیره، فضا رو برای اصلاح طلبها یه مقدار میان باز میکنن که اینها اون باقی مونده اصولگراها و اون بخش روسیه. چیزی که من میبینم پایان نفوذ روسیه و اتحادیه اروپا در ایران این در دستور کار آمریکایی است. آمریکایی هم تا الان ثابت کردن که اون چیزی که میخوان رو بهش میرسن. توجه میکنی؟ در طی تاریخ این رو نشون دادن که به هر حال آرام آرام پله پله میان جلو و به اون هدفشون خواهند رسید. ولی برای آمریکا حذف اصلاح طلبها خیلی خیلی راحت تر خواهد بود تا اصولگرا این کار رو انجام. من اینطوری میبینمش این چیز رو. خبری که نمیدونم شنیدی یا نه، خبر مثلا پزشکیان رو که این آقا داره میره تبریز. نخست این که ببینید رئیس جمهور یک کشور خب نمیتونه سوار هواپیما بشه، یعنی فضای هوایی، حریم هوایی ایران در دست اسرائیل. حتی نمیتونه هلیکوپتر سوار بشه که حتی تو ارتفاع پایین هم میخواد پرواز بکنه، میترسه بلای رئیسی هم خب سرش بیاد. بعد کلی مثلا میان پنهانکاری امنیتی انجام میدن. ببینید اصلا خبری که اصلا اومد از پای بس اصلا دروغ بود.
شما تصور کن خودت که میخوای بری سفر، نخستین چیزی که انجام میدی میری ماشین تو سرویس میکنی، یه بنزینی بهش میزنی، روغنشو چک میکنی، لاستیکیشو چک میکنی. این خیلی عادیه. چطور قرار رئیس جمهور با اون کاروان میخواد حرکت بکنه؟ حالا میگن 3 تا خودرو بوده، هر 3 با هم بنزین تمام کنن، هر 3 با هم به یک پمپ بنزین مراجعه میکنن، خب، و میرن چند ده کیلومتر اونورتر. اگه که اون مقدار زیادی آب قاطیش بوده، خب هم اول با خراب میشد دیگه. شما بنزین که نداشتی که رفتی بنزین زدی دیگه. توجه میکنی که اون رئیس جایگاه‌های سوخت اومد و این رو تکذیب کرد و گفتش که هیچ آبی در بنزین بود. یعنی ببینید خود این هم جزء دولت به حساب میاد. ببین چقدر کلاه یک رئیس جمهور پشم نداره که رئیس این صنف سوخت میاد میگه که نه خیر همچین چیزی اتفاق نیفتاده و اصلا این خبر کذبه. من خرابکاری و دستکاری اسرائیل رو توی کار میبینم که خیلی قشنگ هر 3 خودرو رو از کار میندازن. ببین همون لحظه میتونستن بزننش. باز هم تاکید میکنم به تک تک اینها دارن رحم میکنن. خیلی راحت، اصلا یک به قول این انگلیسی ایزی تارگت، خیلی راحت میتونستن بزنن. خب هم خودش هم محافظی رحم نیست، شاید هم یه بخشی از یه برنامه‌ایه که مثلا این آدم فعلا باید زنده باشه، موقع حذفش نیست الان. مثلا اگه حذف بشه یه تبعاتی داره که یعنی قرار نیست حذف بشه دیگه فعلا. ممکنه اینجوری هم باشه، بحث رحم کردن شاید نباشه. به هر حال یه حالت تهدیدی داره براشون. ببین جلسه سران قوا میاد، چند هفته پیش جلسه سران قوا رو میتونستن بزنن چون جاشون رو میدونستن. توجه میکنی؟ ولی اومدن یه تهدیدی کردن، این ورودی خروجی ازن یه راه خروجی هم براشون باز گذاشتن. گفتن ببین یعنی این داره، یعنی اسرائیل داره با این کار میگه که ببین میتونم بزنم تا، ببین میتونم حذفت بکنم و پس تمومش بکنی. و این حرکتی هم که اینجا اتفاق میفته، افشین جان چقدر باید مسخره باشه که 3 تا خودرو برن، خب نیمه راه این از کار بیفته و بگن که پزشکیان با تاکسی رفته تبریز. شما به این چی میگید؟ یعنی این یه فاجعه است. فقط در جمهوری اسلامی مثلا اومدید ردگم کنی، مثلا آره مثلا با تاکسی مثلا بلند شده رفته. ببین اینا میخوام بگم که این خامنه‌ای که میگه ما اقتدار داریم و اینا، بله اینم یک نمونه اقتدار که داریم. این رئیس جمهور حتی نمیتونه به یک سفر استانی داشته باشه. در همین زمینه یه ویدیویی هم از ظریف اومده بیرون، یه دقیقه با همین رو ببینیم، گوش بدیم و بعد برگردیم به ادامه صحبت راجع به در ارتباط با همون مسابقه‌ای که با تاکر کارلسون داشت پزشکیان. اینم با هم ببینیم یه دقیقه. من هم قبلش براشون بودم، هم انگلیسیشو من نشون کردم. خب میگه که من هم قبل از مصاحبه دیده بودم متن و همین که اصلا انگلیسیشو من ترجمه کردم. یعنی در حقیقت همون که خودت هم بگم تو برنامه قبلی یا 2 تا قبلی گفتی که اصلا رئیس جمهور ظریف هست و اونجا هم یه عکسی هستش که مثل که شاخ گذاشته بود برای پزشکیان قبل از انتخابات و خود ظریف چقدر این درون در زد که آقا بیاین شرکت کنید در انتخابات و اینا. و به هر حال اینم دیگه نمیدونم واقعا جمهوری اسلامی چی ازش باقی مونده. اون رئیس جمهورشه، اون رهبرشه، اینم فرماندهای سپاهشن. چی فکر می‌کنی؟ همونطور که عرض کردم افشین جان دقیقاً درست میگی. تو اون برنامه پیشینم اشاره کردیم به این جریان. حالا این یک تاییدی میشه بر اون گفته ها. بله خود شخص ظریف هستش که در مسئله دولت و این موضوع چی بهش میگن این مذاکراتی که داره صورت میگیره، فقط یک نفر میتونست به داده اینها برسه. تنها کسی که لابی داشت و زبان به قول معروف آمریکایی رو میفهمید، میتونستش که این وسط یک نقش بازی کنه. اینجا شما بهتر میتونید متوجه حذف ابراهیم رئیسی و اون دار دستشون بشی که چرا اینها حذف شدن. پس اینها پیش بینی کرده بودن این جریان رو که آقا این دولت ترامپ خواهد آمد و ما حتما باید که یک کسی رو داشته باشیم که بتونه لابی کنه. اما تا جایی که من میدونم به خاطر اینکه این آقا شهروندی ایالات متحده آمریکا رو داره، یعنی چون شهرونده و این نمیتونستش که علنا بیاد و رئیس جمهور بشه و اینا دنبال یه آدم خیلی گمنامی میگشتن. یعنی احتمال انتخاب شخصی به نام مثلا پزشکیان 1 در میلیارد هم نبود که یک همچین شخصی بخواد. ببین در دور پیشینه برای مجلس این آقا رو رد صلاحیت میکنن. توجه میکنی؟
یعنی عمق فاجعه رو نکنم. بعد دیگه نگاه میکنم این آقا یه کسی باشه که به قول معروف بتونیم هم سوار کار بشیم هم قدرتی نداشته باشیم، یه ماشین امضاه فقط در حد یک دکور و یک ماشین امضا که بله دقیقاً این هم متن سخنرانی رو براش تهیه میکنه که اینجوری بگو اونجوری بگو، هم داره پاسخ پرسش‌های تاکر کارسون رو داره براش تهیه میکنه که آقا تو باید اینجوری بگی که از اون طرف اون لابیای جمهوری اسلامی توی نیویورک، همین دارا دسته نیویورکی بتونن این نسخه رو این چیزا بتونن به آمریکایی‌ها بفروشنش دیگه. پس از یک کلید واژه‌های خاصی استفاده میکنه که بتونه اون طرف اون مالحه رو بکشه. یعنی دقیقاً ظریف 100% روی این جریان تسلط داره و داره این کارو داره پیش میبره. بله. افشین جان چیزی که من دیدم، بله منم اون خبر ترک جولانی رو دیدم، خبر گرفتن رادیو تلویزیون رو دیدم، خبرش رو که رادیو تلویزیون سوریه به دست این افراد افتاده. یک حالت مثل شبه کودتایی اینجا شما میتونی اینجا ببینی. توجه داشته باشه افشین جان، موقعی که جولانی داعشی رو خب که دیدی بودی فرتورها و اون ریختار پیشینش رو دیده بودی، یک ریش بسیار بسیار بلند دقیقاً مانند مجاهدا و اومدن اینو شروع کردن ریشش رو کوتاه کردن و موها رو کوتاه کردن و یه فرم مثلا آدمیزادی بهش دادن و یه کچه‌وار هم تنش گفتن نه این اون نیست، اینو الان تغییر پیدا کردن. توجه میکنه اینو آوردن به قول معروف گذاشتن تو اونجا، اما نزدیکی رو خیلی نمیرفت طرف یک مثلا جبهه خاصی نمیرفت که بخواد نزدیک بشه و اون ساختار پیشین حکومت اسد رو هم حفظ کرده بود. خب دو تا اتفاق اینجا افتاد. چیزی که مثلا من دیدم خیلی بیش از اندازه به بن سلمان داشت نزدیک میشد که بتونه که پشتیبانی ها و مسائل مالی خیلی زیادی رو دریافت کنه. این نخستین چیزی که اسرائیل هرگز زیر بارش نخواهد رفت، به خاطر اینکه اگر که بن سلمان بخواد این نفوذ رو در سوریه بخواد ادامه بده، دوباره ما برمیگردیم سر اینکه تازه حلقه محاصره برای اسرائیل تنگتر هم خواهد. درسته که جمهوری اسلامی از اونجا مثلا بیرون شده و اینها، ولی خب این اسلام سلفی از این طرف میتونه که فشار بیاره آرام آرام بیشتر به اسرائیل. پس اسرائیل میاد چی کار میکنه؟ میاد برای که از خودش مدافع بکنه، برای که پروانه نده که دوباره یک گروه شبه که پیشتر نظامی بودن، یک گروه های شبه نظامی که به کمک بن سلمان بخوان دوباره فشار رو به اسرائیل بخوان بیشتر کنن و یک جبهه جدیدی رو اونجا تشکیل بدن. فراموش نکنیم هنوز پیمان صلح ابراهیم به فرجام نرسیده. یعنی هنوز عربستان نتونسته که به صورت 100% زیر بار این، تا جایی که من میدونم و تا جایی که من نگاه کردم ببین صحبتاش میشه که آقا مثلا اسرائیل و عربستان این صلح رو مثلا انجام دادن، ولی هنوز به امضای 100% دو طرف فعلا نرسیده. توجه میکنی؟ خب چرا فکر میکنی که مثلا نتانیاهو بپذیره که دوباره اسلام سلفی از نوع سنیش، یعنی نوع شیعش رو بیرون کردن، نوع سنیش داره حالا وارد میشه؟ این یه بخش ماجراست. یه بخشش هم فراموش نکنیم نیروهای بشار اسد در ارتش سوریه الان این چند نفری که کشته شدن از این آدمای سطح بالای ارتش، خیلیشون از همون سیستم‌های پیشین همین بشار اسد هستن و فراموش نکنیم که در طی هفته‌های گذشته همین ارتش سوریه فضا رو باز کرد که دوباره سپاه قدس وارد سوریه بشه. به صورت زمینی دوباره داشتن فضا رو آماده می‌کردن که اسرائیل که می‌دونین که رفت همشون رو گرفت، یک تعدادشون هم چشم بسته ورشون بردن اسرائیل. توجه می‌کنید کی این دوباره سپاه قدس رو راه داد توی سوریه؟ همین ارتش. خب بعد دوباره رفتن سراغ اون. درست. من می‌خواستم بگم که من در این قسمت با 100% همراه هم، ولی در اون قسمت بن سلمان، چون بن سلمان یه جورایی به اون اصلاحاتی که داخل سوریه انجام داد، داخل عربستان انجام داد، راجبه اسلام زدایی کرد تا حدودی و حتی دست و پای اون مفتی ها هم بس که نخوان زدش چیزی بگن و خیلی از قبل برنامه ریزی کرد روی اون کنسرت جنیفر لوپز رو فراموش نمی کنیم در عربستان و در جده و اینا. خلاصه اینا، یعنی میخوام بگم که من فکر نمی کنم که مثلا بن سلمان بیاد یک گروه اسلام بخواد جایی رو اسلامیزه بکنه. اتفاقا من احساس میکنم که بن سلمان به خاطر اینکه خب برای تو آمریکا مثل که درس خونده یه مدتی، یه مقدار ذهن روشنتری داره، یه مقدار خودش متوجه شده که این اسلام
اسلام عزیز باعث عقبگرد و ترمز این جوامع و جلوی پیشرفت رو میگیره و برای همین شروع کرده فاصله گرفتن. همین که مثلا اصلاحاتی که کرد، مثلا زنها اجازه رانندگی نداشتن توی عربستان. خب این خیلی مسئله گنده‌ای بود و خیلی سالها بود داشتن راجع به این صحبت میکردن، دستهای پشت پرده‌ای میخواستن که این اسلام عزیز این قدرت رو داشته باشه، به خاطر اینکه میدونی به نظر من اون چیزی که من متوجه شدم از مطالعات ژئوپلیتیک، مثلا کارهایی که انجام میشه، کمپانیای نفتی کار میکنن روی این و اینی که مثلا کرسی اسلام شناسی تو دانشگاه‌های مهم آمریکا و اروپا اینا هست و اینقدر مسلمانای افراطی مخصوصا باج میدن، اینقدر مثلا تا یک کسی هم انتقادی میکنه بهش میگن اسلاموفوب و اسلام هراس، از این لیبلا بهش میزنن، درسته که اسلام واقعا هراس داره. اون قوانینش به خود بر اساس کتاب مقدسش چیز انسان دوست و بشر دوستانه ای نیست، خلاصه واقعا هراس داره، هر بشری باید ازش بترسه بنظرم. ولی میخوام بهت بگم که دست و پای اسلامو خیلی باز گذاشتن و از طرف غرب هم این اتفاق افتاد، از طرف کمپانیای نفتی که دولت‌ها رو کنترل میکنن و همون دستا توی عربستان هم اجازه نمیدادن این اصلاحات انجام بشه. برای همین بن سلمان وقتی شروع کرد این کار انجام بده، اول ما تمام سیاسیون مطرح کرد توی زندان که توی یه هتلی حبس خانگیشون کرد تا شروع کنه این کارا رو بکنه که کسی نتونه به قولی موش بدونه جلوی کاراشو بتونه بگیره. برای همین من در اون قسمتی که مثلا بن سلمان می‌خواسته از طریق جولانی 2 مرتبه یه جور اسلام سلفی رو بیاره اونجا که بعد بیفتن به جون اسرائیل، این من یه ذره پذیرفتنش بسام سخته، ولی اینی که ارتش سوریه اومده دست سپاه قدس رو باز گذاشته و 2 مرتبه سپاه قدس وارد شده، چون خامنه‌ای هم در همین زمینه قدقدایی کرده بود، این رو بله اینو میتونم بفهمم که خب پس برای همین 2 مرتبه سوریه به هم ریخت، جولانی هم گذاشت رفت. و خلاص بله ببین مسئله وهابیت خب با یه کنسرت و نمیدونم 4 تا خواننده آوردن و اینها، نمیدونم پروانه رانندگی دادن به زنان و اینها حل نخواهد شد. در طی سالهای گذشته بخش‌های زیادی در دست اینهاست و واقعا حکومت میکنن. حالا شاید شما مثلا میخوام بگم که زور بن سلمان خب 100% به اینا نمیچربه که بخواد از پس اینا بر بیاد. این چیزی که حالا من میبینم. اتفاقا همین مسئله اسلام زدایی رو، همین موضوع رو من چشم اسفندیار یا به قول غربی ها پاشنه آشیل همین بن سلمان میبینم که زمانش که برسه، اگر که برخلاف اون خواسته های غرب بخواد حرکت بکنه و شما خواهید دید که همین مفتیای اعظم مکه و مدینه و اینها جمع میشن و با هم 4 تا فتوا میدن و میکشنش پایین. اینو در نظر داشته باش. اما اسلام سلفی رو اگر که من فرمایش شما رو بپذیرم، اگر که اصلاحاتی صورت گرفته در داخل عربستان صورت گرفته، نه در خارج. ببینید جنگ نیابتی یکی از الان مهمترین ابزارهاییه که کشورها دارن به پشتوانه اون دارن کارهاشون رو پیش میبرن. خب امارات متحده عربی میاد در داخل سودان نیروی نیابتی میاره، جمهوری اسلامی میره داخل سودان نیروی نیابتی میاره، عربستان میره داخل یمن نیروی نیابتی میذاره، خب میره داخل سوریه نیروی نیابتی میذاره که اهداف و منافع عربستان رو پیش ببرن. اون اسلامه ممکنه که یک پوشش باشه، ممکنه که یک برچسب مثلا ظاهری باشه، توجه میکنیم، اما اسلام سلفی چی میگه؟ خیلی روشنه، صدور اسلام به کل جهان. این تزیه که اینها از ابتدا برای خودشون تعریف کردن و بر اساس اون هم آرام آرام دارن میان جلو. شما برید به چیز مراجعه کنید، برید به اندونزی مراجعه کنید، برید ببینید که مثلا عربستان چقدر اونجا داره پول پاشی میکنه. حتی در تایلند من میبینم که نوع اسلامی که عربستان منتقل کرده داخل تایلند واسه خودش شروع کرده نیرو جمع کردن. در سیدنی استرالیا میبینی که حضور دارن، در مالزی میری میبینی که خیلی خیلی دارن پول پاشی خیلی. ببین حتی این کشورهایی که از نظر ظاهری شما نگاه میکنی میبینی که شاید مثلا یه دموکراسی رو بخواد، ولی در باطن نه، عربستان حضور داره، هزینه بسیار سنگینی هم داره اونجا اتفاق، سربازگیری میکنن، همین این اسلام سلفی رو پیش میبرن. و چرا من نباید فکر کنم که در سوریه
بن سلمان نخواد نیروی نیابتی برای خودش ایجاد بکنه با توجه به پول زیادی که اینجا داره، برای اینکه بتونه فردا از اسرائیل توی این پیمان صلح ابراهیم یه خورده دست بالاتری رو داشته باشه یا 4 تا چیز دیگر رو بخواد توی منطقه پیش ببره. من اینطوری می‌بینمش. بله. حالا این بحث میشه خیلی طولانی‌تر بشه. برای شما دیدگاهت اینه، منم که دیدگاه خودم گفتم و میریم به سراغ موضوع بعدی راجع به افغانستان که الان 2 مرتبه خبری میاد که از آلمان هم دارن اسباب افغانستان میگیرن و دیپورت میکنن. حالا قبلا این اسباب افغانستان چیزی نیستش که یه دفعه وارد شده، سالیان سالی که هست و میان و اینا، ولی اینکه یه دفعه در ایران دارن اسباب افغانستان رو اونجوری فعلی اخراج میکنن، در تاجیکستان دارن اخراج میکنن، از اروپا هم دارن اخراج میکنن. این نشان میده که یعنی اینجوری داره میگه که یه اتفاقاتی در راهه. حالا یه اتفاقاتی داخل افغانستان داره میفته، یعنی مثلا قراره با این حکومت طالبان یه کاری بکنن، یا اینکه با این، چون وقتی که اینجوری دارن مثلا فعلی یه دفعه دیپورت میکنن و برمیگردونن، خب لای اینا 1000 جور آدم، 1000 جور گروه خاص میتونه وارد بشه به اسم اینکه اینا غیر قانونی بودن، اینجا آموزشاشون اونجا دیدن و حالا دارن برمیگردن. این هم خیلی موضوع عجیبیه. راجع به این دیدگاه چیه؟ منم باهات همراه هستم افشین جان. من هنوز بین این دوتا گزینه منم هنوز به یک جنبندی نرسیدم، چون میدونی که خب خیلی بسته است، هیچ خبری هم اونجوری که باید باشه از به دست ما فقط یه چیز کلی رو داریم میبینیم، ولی میبینیم که یک اتفاقی قراره بیفته. ممکنه که بله بخشیش تقویت اون بخش هزاره ها بتونه باشه که برای اینکه پشونها رو بخوان مثلا پس بزنن یا برای خلع سلاحشون مثلا بخوان از اینها کمک بگیرن. ممکنه که یک بخشش این باشه. همین که در 3 کشور با هم این تصمیم گرفته میشه، ببینید یک روزی جمهوری اسلامی میاد برخلاف امنیت ملی میاد یهو در رو مخصوصا در دوره رئیسی درها رو کاملا باز میذارن. ویدیوها رو خاطرت هستش که نگاه میکردیم اتوبوس و اینا که دیگه چه عرض بکنم، اصلا گله های 1000 تایی همینطوری داشتن میومدن داخل و هیچ کسی هیچ واکنشی نسبت به این قضیه نشون نمیداد. خب در ورودش که شما امنیت ملی رو که در نظر نگرفتید، خب بین 5 تا 7 میلیون هم که حالا بازم همین تعداد آماریش هم باز مشخص نیست، دوباره اومدید اینها رو فله‌ای دارید، اینها رو دارید اخراج میکنید. توجه میکنید؟ حالا اخراج کسی که 20 ساله، 10 ساله، 15 ساله که توی اونجاست، با این وضعیتی که شما دارید اینها رو اخراج میکنید، انگار که دارید یک کینه‌ای رو دارید اونجا میکارید. توجه میکنید؟ دارید منطقه رو میبرید به طرف یک جنگ که یعنی در بخش‌های شرقی ما، در مرزهای شرقی ما ممکنه که هر لحظه این جریان اتفاق بیفته. اینها میخوان تلافی بکنن سر اینکه بله آقا ایران ما رو اخراج کرد و این بلاها رو سرمون آورد. اینا هم که مثلا میگه آره ما میخوایم دفاع بکنیم و یک جنگی که هیچ انگیزه‌ای برای به وجود آمدنش نبود. تا همین چند وقت پیش هیچ انگیزه‌ای دو طرف نداشتن که بخوان، به جز اون موضوع آب. اگه خاطرت باشه ببینید اینهایی که رفتن هی دارن طالبان رو تحریک میکنن، میگن که آب رو روی سیستان و بلوچستان ببندید. خاطرت هستش اون دبه زرد و اینا هی مسخره میکردن و اینا. خب و هی دارن بیشتر تحریک میکنن که اگر که اونها آب رو ببندن، افشین جان شوربختانه استان سیستان و بلوچستان کاملا خشک خواهد شد، یعنی 100% تبدیل خواهد شد به بیابان و خالی از سکنه. توجه میکنید؟ و این واقعا برخلاف امنیت ملیه. من احتمال این دست داشتن روس‌ها توی این قضیه رو خیلی خیلی زیاد میبینم. پیرو اون جریانی که عرض کردم، یکی از چیزهایی که داره اتفاق میفته، این آقای امام علی رحمان در تاجیکستان، اینها دارن روی مسئله خراسان دارن کار میکنن. یعنی اینها به دنبال ایجاد یک خراسان بزرگ هستن که منطقه خراسان رو جدا بکنن، اون بخش از افغانستان که به ویژه هزاره ها و تاجیک ها رو جدا بکنن به همراه تاجیکستان و یک منطقه رو به نام خراسان بزرگ دارن روی این قضیه کار میکنن و این خیلی مسئله مهمیه. هدفم از اینجا که دارم اینجا خدمت همیهنان گزارش میکنم اینه که یعنی اینو داشته باشیم و حواسمون به این بخش باشه. بله، این به هر حال این ماجرای بیابی سیستان بلوچستان از زمانی که افغانستان رو از ایران جدا کردن
و به اصطلاح بخشی از بلوچستان هم کندن از ایران و چسبوندن به هندوستان به وسیله انگلستانی ها. البته این به وسیله انگلیس انجام شد در همون 100 خورده سال پیش. این ماجرا بود همیشه، یعنی این ماجرای بیابی و خوش شدن سیستم بلوچستان یه پروسه‌ای که شاید 100 سال، بیشتر از 100 سال در جریانه و بعد ببینیم حالا چطور پیش میره دیگه. هر دو احتمال هست، هم میتونه داخل افغانستان قراره اتفاقاتی بیفته، هم ممکنه که، ولی قطعا یه داستان این افغانستان، این دیپورت ناگهانی اتباع افغانستان به داخل افغانستان خیلی موضوع عجیبی است. و اما ببخشید افشین جان، ببخشید من اینو یه توضیح کوچیک بدم، ببخشید پوزش میخوام. بله. خاطرت باشه یه خورده ما تاریخو برگردیم عقب، میبینیم که دقیقاً این دوتا استان ما یک پیشینه‌ای داره در زمان ناصرالدین شاه. یعنی امیرکبیر بود که تونست این بخش رو حفظ بکنه. خاطرت هستش در زمان ناصرالدین شاه سالارخانی که اونجا استان خراسان رو گرفته بود و امیرکبیر رفتش و اونجا رو پس گرفت و این آقا رفت پناهنده شد به همین حرم امام رضای شیعیان، این امام هشتمشون رفت اونجا پناهنده شد و به محض اینکه یعنی حکومت ایران میخواستش که اینو بگیره و به قول معروف دخلشو بیاره، روسیه و انگلستان میان پادرمیونی میکنن و پروانه نمیدن که این آدم دستگیر بشه، فقط میگن که آقا این غلط کرده، خراسان از ایران جدا نمیشه و تو فقط مثلا از خونش بگذرید و اینها. ببینید این مسئله میخوام بگم چیزی نیستش که مربوط مثلا به امروز و دیروز باشه. ساله که روسیه روی مسئله خراسان خیلی خیلی برنامه داره و یک برنامه دست کم میتونم بگم 50 تا 100 ساله یک برنامه هستش که هر جوری که هست این تیکه باید از ایران باید جدا بشه و بپیونده مثلا به اون موضوع روسیه. ببین راجب، چون پیشترم راجب آمریکا صحبتی شد و الان هم در ادامه راجب یمن میخوایم صحبت کنیم، باز مربوط به آمریکا میشه. من فقط میخوام خدمت مخاطبان بگم، چون میدونم تمام من هم نظر هستی در این زمینه، که ما راجب 2 تا آمریکا صحبت میکنیم، یه آمریکای پیش از ترامپ، یه آمریکای بعد از ترامپ. 2 تا رویکرد کاملا متفاوت دارن. آمریکای پیش از ترامپ آمریکایی که کاملا هماهنگ با اروپا، کاملا همون چیزی که اینجا بهش میگن دیپ استیت یا دولت پنهان، و این در اختیار کمپانیای نفتی گلوبالیستا و ایناست و دقیقاً همون نفتا رو پیش میبره. و الان آمریکای بعد از ترامپ در حقیقت وارد سرشاخ شده با دیپ استیت یا دولت پنهان، یا همین حتی میبینیم که چجوری با اروپایی‌ها داستان داره. هیچ وقت اینقدر آمریکا و اروپا با هم تنش نداشتن که تو این همین 6 ماهی که الان ترامپ اومد کار تنش دارن با هم. و این بار البته تو دور اول ریاست جمهوری ترامپ خیلی بیشتر بود این تنش‌ها. خب ادمنستریشن یا دولت ترامپ هم ضعیف‌تر بود نسبتاً، چون یه دست نبود مثلا الان ادمنستریشن یا دولت قوی‌تری داره و اروپایی‌ها زودتر دستاشون بردن بالا، تسلیم شدن در برابر خواسته‌های ترامپ، هم رو جنگ طرفه‌ها هم راجع به ناتو که تونست حق بیشتری بگیره. دقیقاً این کارو تو دور اول هم کرد. خب خیلی مقاومت کردن اروپایی‌ها، ولی این بار زودتر تسلیم شدن و حالا به هر حال اون دولت پنهان، من قبلا هم تو برنامه‌های همین گزارش اپوزیتی هم گفته بودم که مهمترین سرمایه خارجی این گلوبالیست‌ها یا دولت پنهان همین جمهوری اسلامی است و جمهوری اسلامی نمیخوان به این راحتی از دست بدن. حالا هر راهی، هر وسیله‌ای، هر اهرمی دارن میخوان به کار بندازن تا جمهوری اسلامی رو از دست ندن، برای اینکه سرمایه بزرگه. چون جمهوری یعنی ایران کلید کل خاورمیانه، یعنی بزرگترین منابع انرژی جهان اینجاست و کنترل این از طریق، یعنی با ایران میشه این کار انجام داد. الان هم دارن همین کارو میکنن از طریق جمهوری اسلامی، به نوعی اهرم فشار رو تمام کشورهای دیگه صاحب نفت و خب عراق و ایران و اینا هم که خودش دیگه کاملا دست خود گلوبالیستاست کاملا، و روی عربستان هم جور دیگه فشار میذارن به وسیله ایران، به وسیله نفوذهای داخلیشون و الان حالا به هم ریخته. حالا در همین زمینه ما میریم سراغ این که یک کشتی، حالا ویدیوش هم نشون میدم من، یک لنچ یک کشتی پیداش گرفتن، سنتکام گرفته که اینا داشتن مثلا سلاح میبردن به یمن. میگن 750 تن سلاح بوده توی این لنچ، مثل یه لنچ دیگه، و اینو دستگیر گرفتن
که قبلا اینا میرفته و نمیگرفتن، میرفته اونجا تو یمن چال میشده و همین سندکام هم اونجا نشسته بود و نگاه میکرد، یه چشش میبست، ولی الان این دفعه گرفتن. دیدگاه چیه در این زمینه؟ افشین جان، موضوع یمن رو اگر که میپرسی، سال 2020 دونالد ترامپ میاد حوثی‌های یمن رو در فهرست سازمان‌های تروریستی قرار میده، درست؟ و میاد همون موقع یک قرارداد 23 میلیارد دلاری رو با امارات میبنده. آخرای حکومت ترامپ بود، فکر میکنم 2020 بود، آخرای فکر میکنم، در پوزش میکنم اگر که یه خورده ماها و تاریخ این ور اون وره. سال 2021 جو بایدن میاد و میگه که نه، اینا مثلا سازمان‌های تروریستی نیستن که اینا، من دستور میدم که این از فهرست سازمان‌های تروریستی حوثی‌های یمن رو بیارید بیرون، و شروع میکنن به نام کمک‌های انسان دوستانه کلی خدمات میدن به حوثی‌های یمن و میگن که نه، اینا باید مراقبت بکنیم از اینها. و جالبه که سال 2023 حوثی‌ها حمله میکنن به امارات، حمله میکنن به ابوظبی، به فرودگاه ابوظبی حمله میکنن و کلی اونجا خسارت میزنن. به خود دبی هم حمله کردن، فقط ابوظبی نبود. بله همون دیگه، پیدا کن پرتقال فروش، همینو میخوام بگم. بعد سال 2025 دوباره دونالد ترامپ میاد رئیس جمهور آمریکا میشه، خب، و میاد دوباره، یعنی یکی از نخستین کارهایی که دونالد ترامپ در همین ابتدای سال 2025 فکر کنم در جانیوری یا فوریه بودش که اومد حوثی‌ها رو دوباره در فهرست سازمان‌های تروریستی گذاشت و اومد نه تنها اون قرارداد 23 میلیارد دلاری رو تلاش کردن که دوباره اون احیاش بکنن، یک قرارداد 1.4 میلیارد دلاری هم که پسانتر امضا کرده بودن اون رو هم شروع کردن تحویل دادن، و در این سفر آخرم حدود یک رقم عجیب 200 میلیارد دلاری رو، یک چیزی قرارداد نظامی رو با امارات بست. و میدونی که چقدر کنگره آمریکا تلاش کرد که جلوی این قضیه رو بگیره، به بهانه اینکه دولت امارات در سودان از این سلاح‌های آمریکایی سوء استفاده کرده، خب، و نسل کشی انجام داده در سودان. توجه کن یه دقیقه، دموکراتا، امارات، سودانی که اماراتی که در سودان داره با جمهوری اسلامی داره میجنگه. خودت اینا رو یه دقیقه این خطا رو به هم دیگه وصل کن ببین چه خبره. خب پس افشین جان، داخل خود یمن ما چی داریم؟ دوباره ما یک بخش تقریبا شیعه سنی داریم. از بخش سنیش کی داره پشتیبانی میکنه؟ بن سلمان. از بخش شیعه‌اش کی داره پشتیبانی میکنه؟ جمهوری اسلامی. همین روند رو شما در سوریه دارید، درست؟ دوباره اونجا یک بخشی هستش که ببین تو تمام این سالهای گذشته وقتی که بشار اسد بود، نسل کشی که اونجا قاسم سلیمانی رفت توی چیز انجام داد توی سوریه، کودک کشی، انسان کشی، دیدی که چه بلایی سر اینها آوردن. اصلا غیر قابل تصوره که میزان نسل کشی که در رابطه با مسئله سنی‌ها انجام دادن و اون پافشاری که روی هلال شیعه که هی راه انداختن. پس دوباره ما در سوریه دوباره جنگ شیعه سنی داریم. در افغانستان پشتونها سنی هستن، هزاره‌ها و تاجیک‌ها شیعه هستن. دوباره البته تاجیک‌ها یه مقدارشون هم چیز دارن، یه مقدارم چی بهش میگن سنی داخلشون هست، ولی اصلا افراطی و اینا نیست. اصلا اون بخش تاجیکیش اصلا کلا بذاریمش کنار. دو تا گروه اصلی، هزاره‌های شیعه، پشتونهای سنی. حالا همینو در سودان شماره دوباره اینو در سودان دارید، خب، و همینو دوباره در عراق دارید. دوباره ما در عراق یه بحث شیعه و سنی. اصلا در تمام این منطقه هر کجاش که برید دوباره میرسی به همین مسئله شیعه سنی که بخشش از طرف جمهوری اسلامی، بخشش هم از طرف همین وهابیا و دولت عربستان سعودی داره پشتیبانی میشه. خب چرا فکر میکنی که واقعا این منطقه میتونه روز خوش ببینه به خودش؟ واقعا با وجود این همه نفرت پراکنی که دست کم در 50 سال گذشته در اینجا، این نفرتی که نهادینه شده، خب سالهای زیادی که داره اینجا سلاح و تجهیزات و مهمات و جنگ افزار و هر کسی هم که سر کار میاد بستگی به اون تعریف خودش از منافع خودش میره یه گروه جدیدی رو روی کار میاره. مثلا همین یهو سرکله داعش پیدا میشه. بله
درست؟ بله. با چند هزار تا آدم یهو میگن بله ما چند هزار تا نیروی مسلح میره یک کشوری به نام عراق رو میره. اگه که قرار بود با 2000 نفر 3000 نفر بشه کشور عراق رو گرفت، خب چرا ما نرفتیم بگیریمش؟ چرا ما نتونستیم با 2000 تا بگیریم؟ توجه میکنی؟ بله. بعد یهو دونالد ترامپ میاد سر کار و بهش میگن که این برداشتن داعش این خیلی طول میکشه ها، چندین سال طول میکشه. برای از چند ماه جمعش کرد. بله. توجه میکنی؟ یعنی هر کدوم از اینها به اون دولتی که مثلا وابستگی که داره و داره، یعنی دموکرات‌ها میان سر کار، حوثی‌ها جون میگیرن، جمهوری اسلامی جون میگیره، پول تزریق میشه به نام کمک‌های بشر دوستانه. دونالد ترامپ که میاد سر کار میبینی آقا همه چیز دوباره تغییر میکنه. پس بله من با شما همراه هستم. فاصله بین نیکسون تا ترامپ، ما با یک آمریکا سر کار داریم از واترگیت اتفاق نیکسون، یک آمریکا داریم تا دوره نخست ترامپ. دوباره این 4 سال تموم میشه، یک جو بایدن داریم که دوباره اینو باید، یعنی جو بایدن رو باید بچسبونیش به اون دوره پیش از ترامپ. درست؟ بله بله. و یک ترامپی داریم که کلا به گلوبالیستا، یعنی یک آمریکای ماگایی داریم، یه آمریکای گلوبالیستی هم داریم. اینجوری بگیم شاید راحت تر باشه و قابل فهم تر باشه. بله. به هر حال چیزی که من اینجا دارم میبینم پایان محور مقاومت، یعنی سیاستی که الان اینجا وجود داره پایان محور مقاومت هستش که این قضیه رو کلا برای همیشه تمام کنن و این برنامه بازی بزرگ، یعنی میشه بهش گفت واقعا یک بازی بزرگی که میتونه کل این منطقه رو میتونه که دگرگون بکنه. بله. و البته اینم من بگم که مثلا این آمریکای ماگایی و اون آمریکای گلوبالیستی ضرورتا آمریکای گلوبالیستی آمریکای دموکرات‌ها نیست. نه، ما مثلا دیدیم که جورج بوش، نمیدونم دیک چینی و چند تا از این جمهوری‌خواهای شناخته شده، قبلش مکین زمانی که زنده بود، میت رامنی، اینا همه طرفدار، یعنی ضد ترامپ بودن، همشون بر علیه ترامپ موضع گرفتن، با اینکه ترامپ مثلا از حزب جمهوری‌خواه آمده بود. البته ما میدونیم که ترامپ اصلا یک تاجر بود که وارد سیاست شد، یعنی قبلش واقعا توی هیچ حزب سیاسی فعالیت نداشت. به هر دو تا حزب هم اتفاقا کمک می‌کرد، به سیاستمداران هر دو تا حزب کمک کرده بود. به خود این کلینتون ها کمک زیادی کرده بود زمانی که اصلا خود هیلاری کلینتون فرماندار نیویورک بود و ترامپ هم بیشتر به اصطلاح دارایی‌های ملکیش در نیویورک است و عاشق اصلا نیویورکیه دیگه، بچه نیویورک است و خلاصه کمک کرده بود. طبق روال و سنتی که در آمریکا هست، ثروتمندان به گروه‌های مختلف سیاسی کمک میکنن و ترامپ هم کمک کرده بود و اینی که اومد وارد حزب جمهوری‌خواه شد چون دید که از اونجا راحت‌تر میتونه تو این سیستم بیاد بالا و بشه کاندیدای ریاست جمهوری. شاید از حزب دموکرات نمیتونست همچین کاری بکنه، برای همین مجبور شد از جمهوری‌خواه بیاد و این ماجرا، این دعوایی که به وجود اومد در حقیقت دعوای همین میهن پرستان از دید من و میهن فروشان بود که اونایی که خودشونو به دلارهای کمپانی‌های نفتی و کمپانی‌های دیگه فروختن و در راستای اونها چه در سنا، چه در کنگره، چه در دولت همراهی کردن، همکاری کردن، باز فساد رو تقویت کردن. برای همین دولت گلوبالیستای، یعنی این سیستم گلوبالیستای قوی و قوی تر شد توی آمریکا و الان اون جنگ داخل آمریکاست. خب اون زبانه های جنگ ما داریم میبینیم در منطقه دیگه که چجوری روی کشورهای مختلف دنیا داره اثر میذاره. بعد ببینیم چجوری میره جلو. به هر حال الان ما مسئله سوریه رو داریم به هم ریخته، عجیب افغانستان بعد منتظر حوادث باشیم توش، یمن رو الان اشاره کردیم، خود ماجرای اوکراین و روسیه بعد به نقاطی برسه، احتمالاً تو این تابستون تکلیف اوکراین و روسیه هم بعد روشن بشه. 2 مرتبه رئیس ناتو که اومده بود تو کاخ سفید، بیشتر صحبت‌های اون مثلا نیم ساعت 35 دقیقه‌ای که پیش ترامپ بود و خبرنگارا سوال می‌کردن بیشتر راجع به مسئله پوتین و حل و فصل قضیه اوکراین بود. خب ترامپ قول داده بود که ظرف 1 هفته بعد از اینکه بره تو کاخ سفید این مسئله ختم به خیر میشه، ولی نشد و چندین بار اینا گفتگو کردن و هی جلوتر رفته. به هر حال گفتگوهایی که ترامپ انجام میده یا اون روشه که در مذاکره داره فرق داره با اون روش‌های قبلی، طولانی نیست، خیلی زودتر میخواد به نتیجه برسه و برای همین این 6 ماه خیلی زمان طولانیه برایش، وقت زیادی هم نداره، 3 سال و نیم دیگه است.
برای همین بعد در ماهای آینده تکلیف اوکراین و روسیه معلوم بشه. حالا باج قراره بدن، باج بگیرن، هرچی از قراره این اتفاق بیفته به زودی. شاید روسیه میخواد این خط لوله گازشو باز کنه بیشتر، یا بتونه یه باج اینجوری بگیره تا جنگ اوکراین رو تمام بکنه. به هر حال در حال مذاکرات هستن دیگه، بعد ببینیم که نتیجه این چی میشه. اگر مطلبی مونده، من فکر کنم همین مطلب که از قبل آماده کردیم، برای این کلمه یک چیزی مونده میشنوم صحبتاتو. همچنان فکر میکنم که سرنوشت ایران و اوکراین به هم دیگه گره خورده. یعنی اگر که گره اون طرف باز بشه، گره این طرف باز میشه. اگر گره این طرف باز بشه، به صورت خودکار گره اون طرف هم باز خواهد. یعنی این دوتا خیلی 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 موضوعش به هم دیگه نزدیک هست. این توافق ممکنه که هر لحظه اتفاق بیفته، ولی افشین جان اینو واقعا دیدم که خاطر هستش که احمدی نژاد اومد این رو عنوان کرد که آقا این معامله صورت گرفته. بله، ترامپ هم اومد اینو اعلام کرد که آقا من سر یه هفته، حتی من دیدم یه بار هم گفتش که پیش از این که اصلا بخوام وارد کاخ سفید بشم من قدرت این کارو دارم و اینها. ولی خب اون جامعه گلوبالیستی جلوش وایساده. ببینید ترامپ نه اینکه نخواد، میخواد که این کارو انجام بده، ولی خب به هر حال اون گلوبالیست‌ها هم که چیز که نیستن، که سیب زمینی که نیستن، اونم به هر حال چندین ساله که نفوذ کردن، وایسادن و دارن تلاش خودشون رو میکنن. پیروز جنگ ترامپ با گلوبالیستا تکلیف اوکراین و ایران رو مشخص خواهد کرد. باید ببینیم که چقدر اینها پیروز خواهد شد. درسته. سپاسگزار کوروش جان. تایی داری شب خوش. بدرود.